سلام. اگه فکر میکنید همیشه این شما هستید که مغز خودتون رو کنترل میکنید و تمام چیزهایی که توی ذهنتون تجزیه و تحلیل میشه رو به طور ظاهری میفهمید، در اشتباهی. داشتن یک خاطره خوب یا بد با یک آهنگ، حتی اگه این اتفاق رو فراموش کرده باشید، باعث میشه هر بار با گوش کردن آهنگ حسی مشابه در شما به وجود بیاد و یاد اون خاطره بیافتید. یا حتی تبلیغاتی که هر روز و هر ساعت برای شما تکرار میشه و خودتون باور ندارید که تأثیری روی شما داشته باشن، ولی موقع خرید معمولاً انتخاب اول شما خواهند بود. قبل از تماشای این ویدیو چنل یوتیوب ما را سابسکرایب کنید و دکمه زنگوله را بزنید و برای حمایت از ما فقط کافی است که این ویدیو را لایک کنید و در ادامه با چنل ایسا تیوی همراه شوید. در مغز انسان رازهای بسیاری نهفته است که از بسیاری از اونها بیخبریم و بعضی از این رازها باعث ایجاد راههای جدیدی برای سوء استفاده افراد ناشناس با نیت خبیثانه از جامعه انسانی میشه. قضیه بسیار جدیه، ولی متاسفانه خیلی ها از موضوعی که قراره در موردش صحبت کنیم خبری ندارن. موسیقی برگردان یا به عبارتی وارونه نگاری صوتی روشیه برای ضبط صدا که در اون نوا یا پیامی صوتی به صورت وارونه به روی آهنگ دیگه ضبط و پوشیده میشه، به طوری که برخی افراد بر این باورن که میتوان پیغامی رو بدین وسیله به شنونده منتقل کرد. نخستین بار بیتلز با بهره‌جویی از برگردان موسیقی در ضبط یک آلبوم وارونه نگاری رو به مردم شناسوند. هنرمندان موسیقی از این شگرد برای جلوه‌های مختلف هنری فکاهی و هزلی در آثارشون استفاده می‌کردند. این روش همچنین برای سانسور واژه‌ها و عبارات نامناسب و پدید آوردن یک نسخه پاکسازی شده مورد استفاده قرار می‌گرفت. موسیقی برگردان در آمریکا از دهه 1980 زمانی که نهادهای مذهبی به کارگیریش رو توسط گروه‌های برجسته موسیقی در راستای اندیشه‌های اهریمنی دونست، منشأ کشمکش‌هایی شد که تظاهرات‌های زیادی رو از جمله صف سوزان و دفع قانون ضد موسیقی برگردان رو توسط قانونگذاران ایالتی در آمریکا در پی داشت. برمیگردیم به اصل ماجرای موسیقی برگردان که در اصل سال 1950 حدود 15 سال قبل از کنسرت بیتلز رقم زده شد. این سال رو در غرب سال تولد و نزول رسمی شیطان به وسیله موسیقی نامیدند. در این سال بود که گروه بیتل ها و اولویس که از شعبات گروه راک بودند شروع به کار کردند و مروج این نوع آهنگ های شیطانی شدند. گروه‌های شیطان پرستی فعال در حوزه موسیقی برگردان رو به طور کلی به عنوان گروه راک اند رول میشناسند و خود این گروه به گروه‌های کوچکتری تقسیم میشه، مثل جمعه سیاه و سنگ‌های غلطان و غیره که نام خودشون رو از حروف اول جمله ما امت شیطان هستیم برگرفتن، و گروه بوس یا کیس که به لژیونر شیطان ملقبه و این لقب به خاطر وحشیگری‌های زیاد این گروه در هنگام برگزاری کنسرت‌های موسیقی به آنها داده شده. در مورد مفهوم و پیام‌های آهنگ‌ها میتوان گفت که این آهنگ‌ها بر پایه کفر به خدا و انبیای الهی، نفی عدالت و محبت خدا، دعوت به زنا و روابط نامشروع، استفاده از مواد مخدر، خودکشی و قتل میباشه. این پیام‌ها به صورت صدای بسیار ضعیف و کوتاه در پس زمینه آهنگ اصلی ضبط میشه که گوش قادر به شنیدن مستقیم اونها نیست. در حالت طبیعی اگر شنیده بشه چیزی از این پیام‌ها رو نمیتوان فهمید. فقط متن ساده آهنگ شنیده میشه و در واقع از صوت شیطانی خفته در پشت اون آگاه نمیشیم. مانند آهنگ خارجی از یکی از گروه‌های راک. وارونه نگاری در واقع کاربردی دونسته میشه و تعمدیه. در واقع وقتی فرکانس آهنگ رو برعکس از آخر به اول پخش میکنیم، این پیام‌های پنهان نمایان میشن.
در واقع بحث سر معانی است، نه صرف ترتیب حروف و کلمات. مثلا برگردوندن کلمه دیوار میشه راه بد. در وجود این جور آهنگ‌ها هیچ مشکلی نیست. برای اطمینان با یک برنامه برگردوندن آهنگ‌ها رو گوش بدید تا از وجودشون مطمئن بشید. آهنگ‌هایی که چنین ویژگی‌هایی دارن کم نیستند و نمیتونیم به راحتی و با حرف زدن آهنگ‌های خوب رو از بد جدا کنیم و بگیم آهنگ‌های خارجی اینجوری ان و داخلی‌ها و به قول خودمون آهنگ‌های مجاز بدون مشکلن. نمونه برگردوندن چند آهنگ ایرانی. یکی از سوالاتی که پیش میاد اینه که اصلاً از کجا معلوم برگردوندن آهنگ‌ها تأثیری داشته باشه؟ جواب تحقیقات علمی و نتایج در این رابطه شگفت آوره. چند نمونه بسیار جالب از این موارد رو با هم مرور می‌کنیم. در یک فروشگاه بزرگ آمریکا دزدی زیاد اتفاق می‌افتاد. مدیر فروشگاه سفارش آهنگی رو داد که در صورت برعکس کردن آهنگ این پیغام مخفی شده بود که تکرار می‌کرد دزدی نکن، دزدی نکن. درصد دزدی در فروشگاه به صورت چشمگیری کاهش پیدا کرد. یا اینکه در یکی از سینماهای نیویورک در پخش یک فیلم خاص میزان خرید نوشابه کوکاکولا و پاپ کورن به چندین برابر حالت عادی رسید. دلیل اون این بود: صحنه قابل دیدن در یک لحظه برای چشم در روی نوار فیلم 5 و 6 فریمه. طراح این کار بین هر 16 فریم یک اسلاید کار گذاشته بود که روی اون نوشته شده بود نوشیدن و خوردن پاپ کورن لذت بخشه. دیدن این اسلاید برای چشم غیر ممکن بود. این قضیه زمانی لو رفت که فیلم روی یکی از همین اسلایدها پاره شد و این عبارت روی پرده سینما دیده شد که البته کار به دادگاه هم کشیده شد. این نمونه نشانگر قدرت مغز انسانی که از هر کامپیوتر سریعتر و دقیقتر عمل میکنه. دکتر مغز و اعصاب آمریکایی در تحقیقات 14 ساله خود مینویسه در مغز انسان دستگاهی مانند کامپیوتر وجود داره که اطلاعات غیر منطقی و بی‌معنی رو از مغز بیرون میریزه و اطلاعات منطقی رو جای اون میاره و انسان هرگز اطلاعاتی که به این بخشای مغز میرسه فراموش نمیکنه و مغز انسان انقدر قدرتمنده که میتونه پیام‌ها و برگردوندن موسیقی رو به عنوان اطلاعات منطقی تشخیص بده و اونها رو ثبت و ضبط کنه. اونها رو بدون چون و چرا بپذیره و میتونه در هر موقعی که بخواد اونها رو یادآوری کنه. جالب اینجاست که اگه انسان خودش برگردان موسیقی رو به طور مستقیم گوش بده، به علت اینکه خودآگاهمون با اون موافقت نمیکنه اونها رو دور میریزه
ولی برگردان به صورت ناخودآگاه وارد سیستم اطلاعات مغز میشه بدون اینکه خود انسان متوجه اون باشه. این سیستم اطلاعاتی رو اصطلاحاً بلیمینال پروگرام میگن، یعنی پیغام هایی که گوش نمیشنوه ولی مغز اونها رو دریافت میکنه. برای اولین بار دانشمندان از روی آهنگ هتل کالیفرنیا متوجه این امر شدند. جالب اینجاست که این آهنگ در سال 1976، یعنی سالی که انجیل شیطان برای اولین بار منتشر شد، ساخته شد. قسمتی که در سال 1969 توسط آنتوان لاوی ضبط شده بود. جالبه بدونی که بیشتر این آهنگ از طریق برگردان موسیقی محتوای شیطانی و دعوت به شیطان پرستی داره. قسمتی از آهنگ که مدام تکرار میکنه ساچ لاوی پلیس، به معنی چه مکان عاشقانه است، اما در برگردان موسیقی با معنی عجیب اون مواجه میشیم که شیطان، ما به مذهب تو عشق می‌ورزیم. در بخشی در قسمت وارونی یکی از سریال‌های تلویزیونی کمدی تخیلی که داستان اون در بخشی از کره زمین میگذره، در اونجا که گذر زمان به عقبه عملاً فیلم برعکس پخش میشه و گفتارهای وارونه نامفهوم با زیرنویس نشون داده میشن. در یک صحنه مجادله در مشروب فروشی اگر دیالوگ وارون شده رو برگردون کنیم، جملات چنین میشن که برخلاف زیرنویس نوشته شده و در حال مسخره کردن شنوندگانی است که با صرف وقت این پیام رو دریافت کردند. در واقع نتیجه میگیریم گروه‌های شیطانی و در واقع تسلط شیطان بر اونها باعث شده تا قدرت خود رو از طریق موسیقی و آهنگ‌های برگردون به مردم دنیا نشون بدن. حالا چیزی که مهمه استفاده از این تکنولوژیه، چیزی که به اون پیام‌های پنهان میگوین. یعنی شما از این طریق یک آهنگ رو میشنوید و یک مفهوم دیگه که همون برگردون شده اون میشه و به خورد ذهن شما داده میشه. پیام‌های پنهان این شکلی در ذهن شما جای میگیرن، یعنی به طور برعکس. دقت کنید، اصلا ربطی به حروف جملات نداره. البته برخی پیام‌های پنهان که بهتر روی اونها کار شده کیفیت بهتری دارن. اینجور آهنگ‌ها زیاد وجود دارن. برای نمونه آهنگ منجمد از خانم مدونا، کسی که خودش اعلام کرده من کابالیست هستم. کابالا یعنی جادوی یهود. معنی ادبیات این نماهنگ به شرح زیره: وقتی که قلبت با زن باشه، عشق یک پرنده است که به پرواز نیاز داره. بگذار همه غم‌های درونت بمیرن وقتی که قلبت باز نباشه. برگردوندن این متن اینطور میشه که وقتی که قلبت با زن باشه، ما در جهنم خواهیم موند. عشق پرنده است که به پرواز نیاز داره. بگذار همه غم‌ها در نظر بگیرن. بله، ما در جهنم خواهیم موند. ما کار رو تموم میکنیم. آگاه باشید که ضمانت شده است. حالا میفهمیم خر دجال که انسانها رو مسحور میکنه و به سوی خود میکشه کجاست؟ اون همینجاست، کنار ما. این ماییم که به گونه‌ای جادو شدیم که کنار خود رو نمیبینیم. کاش هوشیارتر باشیم. هنگامی که آدم علیه السلام از دنیا رفت، ابلیس و قابیل از مرگ اظهار شادمانی کردند و در زمین به هم پیوستند. برای همین شیطان اولین آلت موسیقی رو به شکل تنبور اختراع نمود و شروع به نواختن کرد و قابیل با شنیدن نوای ساز شیطان اقدام به خوانندگی نمود. از هرچه در زمین از این قبیل وسایل باشه که مردم از اون لذت ببرن، از همون زمان منشأ میگیره. هر چقدر که آگاهی ما نسبت به موسیقی برگردان و جزئیات موسیقی آهنگ و نوایی که گوش میدیم بیشتر باشه، میتونیم ذهنمون رو در اختیار آوازی بذاریم که تأثیرات بد و منفی نداشته باشه. هنگام شنیدن یک آهنگ اطلاعات حقیقی و مفهوم اون رو نمیدونیم که روی ما تأثیرات منفی میگذاره. خیلی اوقات آهنگایی که ظاهر ساده و معمولی داره و از متن اون چیز خاصی متوجه نمیشیم و در پشت صحنه و حقیقت اون متوجه اتفاقاتی میشیم که شاید همون اول مغز و بدن نسبت به اون واکنش نشون ندن. گاهی به خاطر آهنگی که گوش دادیم، افسردگی‌های بلند مدت یا شادی‌ها و غم‌های زودگذر بعد از شنیدن یک آهنگ خاص به ما دست میده. در پایان باید گفت که بعضی از موسیقی‌ها چنان پیام‌های شیطانی آشکاری دارن که دیگه نیازی به برعکس نمودن اون نیست. آیا لزومی داره فردی همچون مرلین منسون، خواننده شیطان پرست آمریکایی که در حال عادی هزار بد و بیرا به خدا و پیامبران و تمامی مقدسات میگه، در وارونه نگاری موسیقی محتوا رو پنهان کنه؟ این فتنه ها تمام نشدنی و ما باید هر روز بیشتر از دیروز آگاهی خودمون رو بالا ببریم. زمانی که بدونیم صنعت موسیقی و استفاده نابجا حتی از بهترین و سالمترین موسیقی ها نیز آسیب جدی جسمی و روحی برای انسان داره و باید نسبت به سلامت روح و روانمون اهمیت بیشتری بدیم، آگاهی از این مسائل علاوه بر اینکه به سلامتی ما کمک میکنه، راه و روش دشمن قسم خورده انسان شیطان رو نیز بر ما روشن میکنه و قطعاً با آگاهی از روش عمل اون میتونیم با فتنه‌های آخرالزمان مبارزه کنیم و با روشنگری به ظهور حضرت مهدی علیه السلام نزدیک بشیم.
خیلی ممنون که این ویدیو رو تا آخر تماشا کردید. اگر از این ویدیو خوشتون اومده باشه با زدن دکمه شیر به دوستانتان این ویدیو رو نشان بدهید. برای دیدن ویدیوهای جدید و جذابتر روی یکی از این ویدیوها کلیک کنید و برای عضو شدن به این کانال روی عکس کانال کلیک کنید. با تشکر.